برای سرمایه گذاری شما نیاز به پول زیادی ندارین، بلکه نیاز به استراتژی مؤثری دارین تا سرمایه گذاری موفقی داشته باشین. در این ویدیو به یکی از استراتژی های موفق برای سرمایه گذاری در کریپتو بدون نیاز به پول زیاد، بدون نیاز به آشنایی با بازارهای مالی و بدون نیاز به صرف زمان میپردازیم. اگر به سرمایه گذاری بلند مدت در بازار کریپتو فکر میکنین و پول زیادی هم ندارین، بهترین راه برای انجام این کار در این ویدیو با هم بررسی میکنیم. با شنیدن عبارت از سرمایه گذاری، اولین چیزی که به ذهن هر فرد میرسه داشتن پول زیاد هست، در حالی که سرمایه گذاری با حداقل ها هم امکان پذیره. مثلا شما با صرفه‌جویی در مصارف روزانه و کنار گذاشتن مقدار اندکی پول هم قادر به سرمایه گذاری هستین. حال ممکنه این مبلغ بسیار اندک باشه. مثلا ممکنه روزانه به جای استفاده از تاکسی در مسیری نسبتاً کوتاه پیاده برین و با صرفه‌جویی در هزینه‌ای که برای تاکسی میپردازین اقدام به سرمایه گذاری کنین. این مبلغ اندک به صورت روزانه تأثیر زیادی در کیفیت زندگی شما نداره و اگر در حساب بانکی شما هم ذخیره بشه بالاخره خرج میکنین و باز هم دردی از شما دوا نخواهد کرد. ولی اگر سرمایه گذاری کنین، مثل نهالی که در ابتدا کوچک هست تبدیل به درخت خواهد شد که دور از تصور نخواهد بود که حتی باعث تغییر زندگی شما بشه. اگر تا انتهای این ویدیوی کوتاه همراه ما باشین، اثبات این مطلب را هم با هم میبینیم. بازار کریپتو به دلیل اینکه بازار نسبتاً نوپایی محسوب میشه و هنوز پول زیاد وارد این بازار نشده، از نوسانات بسیار بالایی هم برخورداره و هیچ کس قادر به پیشبینی بازار هم نیست. افت قیمتی بیش از 80% در این بازار چیز عجیبی محسوب نمیشه. در جریان این نوسانات قیمتی، اگه شما در قسمت‌های پایین بازار شروع به سرمایه گذاری کنین، سود خوبی کسب میکنین، ولی اگه در قسمت‌های بالایی بازار سرمایه گذاری کرده باشین، باز هم ممکنه در گذر زمان به سود برسین، ولی فرصت موجود برای خرید در قیمت‌های پایین‌تر و تخفیف خورده بازار از دست میدین. به عنوان مثال، اگر گذشته بیت کوین مورد بررسی قرار بدیم، شخصی که در قسمت بالایی بازار در اواخر سال 2017 با قیمت حدود $19,000 یک عدد بیت کوین خریداری کرده باشه، میبینیم که باز هم با وجود افت بازار در گذر زمان به سود میرسه، ولی از خرید بیت کوین در قیمت‌های تخفیف خورده حدود $3,000 که در این ناحیه ملاحظه میکنین محروم میشه. یعنی در قسمت پایین بازار با داشتن همون $19,000 به جای یک عدد بیت کوین حدود 6 عدد بیت کوین میشد خریداری کرد. حال ای که دقیقاً در پایین بازار خریداری کنیم خیلی ایدئال و معمولاً دور از دسترسه، چون معمولاً در اون ناحیه انسان متأثر از احساسات و ترس میشه و یا ای که پول کافی برای خرید در دسترس نداره و از طرفی هم پایین بازار به هیچ عنوان قابل تشخیص نیست و بعد از صعود قیمت تازه ما میفهمیم که اون نقطه قبلی کف بازار بوده. لذا در اینجا نیاز داریم تا یک استراتژی داشته باشیم تا متأثر از نوسان قیمت نباشه و در عین حال بتونیم با رشد تدریجی سهام و یا ارزی که قصد سرمایه گذاری داریم ما هم کسب سود کنیم. استراتژی که امروز در رابطه با او صحبت میکنیم دو حالت داره که یکی برای سرمایه گذاری بلند مدت و حالت دوم هم برای ترید کاربرد داره که امروز ما در مورد سرمایه گذاری بلند مدت بحث میکنیم و در ویدیوهای بعدی به بحث ترید هم خواهیم پرداخت. در این استراتژی که اصطلاحاً DCA یا Dollar Cost Averaging گفته میشه، ما تمام پول به صورت یک جا خرید نمی کنیم، بلکه در بازه های زمانی تعیین شده به مقداری که مشخص کردیم سرمایه گذاری می کنیم. اگر پلان سرمایه گذاری بلند مدت روی بیت کوین داشته باشیم، میتونیم مبلغی که قصد سرمایه گذاری داریم تقسیم کنیم و به صورت روزانه، هفته‌وار و یا ماهوار خرید کنیم. به عنوان مثال، اگر به مدت یک سال هر روز مبلغ $1 بیت کوین خریداری کنیم، تنها $365 خرج کردیم و میانگین خرید مناسبی با استفاده از این روش کسب میکنیم. در این روش ممکنه شما در بعضی از روزها در قسمت‌های بالای بازار هم خرید بکنین، ولی به دلیلی که مبلغ خرید در تقسیم کردین، خرید شما در بالای بازار مبلغ زیادی نیست
و در قسمت های پایینی بازار هم شما خرید دارین که باعث پایین آمدن میانگین خرید شما خواهد شد. تنظیم این کار هم بسیار ساده هست و بعضی از صرافی ها این حالت پشتیبانی میکنن. یکی از بهترین صرافی ها در این زمینه کوکوین هست که اگر با این صرافی آشنا نیستین و هنوز در این صرافی حساب ندارین، با دیدن ویدیوهایی که در لینک بالا ظاهر میشه میتونین در این صرافی ایجاد حساب و انتقال پول آموزش ببینین. در صرافی کوکوین از قسمت بالا روی گزینه ترید و تریدینگ بات کلیک میکنیم. در اینجا از قسمت DCA روی گزینه کرییت بات کلیک میکنیم. در قسمت بالا از پنجره ظاهر شده به صورت پیشفرض بیت کوین انتخاب شده هست و در صورت علاقه میتونیم تغییر بدیم. باید حتما توجه داشته باشین که این استراتژی بلند مدت هست و باید روی پروژه های سرمایه گذاری کنین که باور داشته باشین در بلند مدت حضور دارن، به عنوان مثال بیت کوین و اتریوم. در این ناحیه بازه زمانی برای خرید مشخص میکنیم که به صورت پیشفرض 1 روز انتخاب شده هست و خرید به صورت روزانه و در ساعتی که از این قسمت مشخص میکنیم انجام میشه. در این ناحیه هم مقداری که قصد داریم به صورت روزانه سرمایه گذاری انجام بشه وارد میکنیم. به عنوان مثال در اینجا مبلغ $1 وارد میکنیم. در ناحیه ماکسیموم اینوستمنت اگر مبلغی وارد کنیم، این خرید روزانه تا تمام شدن همون مبلغ ادامه پیدا میکنه، ولی در صورتی که باکس خالی نگه داریم، هر وقتی که در صرافی حداقل $1 هم برای خرید پول داشته باشیم، خرید روزانه ما انجام خواهد شد. با کلیک روی گزینه Advanced Options در این قسمت میتونیم درصد سود مشخص کنیم. به عنوان مثال اگر در اینجا 50% سود انتخاب کنیم و در این قسمت هم گزینه اول با حالت انتخاب شده قرار داشته باشه، با رسیدن به سود 50% به شما اطلاع داده میشه و همچنان روند DCA ادامه پیدا خواهد کرد. و در صورتی که گزینه دوم انتخاب کنیم، با رسیدن به سودی که مشخص کردیم، بیت کوین هایی که جمع آوری شده فروخته میشه. به این صورت میبینیم که شما میتونین به صورت خودکار و با هزینه اندک سرمایه گذاری کنین. حتی اگر روزانه $1 برای شما زیاد هست، میتونین هر چند روز $1 سرمایه گذاری کنین و از این کار پشیمون نخواهید شد. به خاطر تست این استراتژی هم میتونیم از وبسایت dcabtc.com استفاده کنیم که لینک وبسایت در دسکریپشن ویدیو قرار داره. در این وبسایت مثلا اگر ما مبلغ $1 به صورت روزانه مشخص کنیم و این کار از 9 سال قبل شروع میکردیم، تا امروز حدود $3,000 میبینیم که سرمایه گذاری کرده بودیم و در شرایط فعلی بازار که بیت کوین حدود $20,000 هست و با توجه به افت شدید بازار در این روزها، باز هم میبینیم که با سرمایه گذاری اندک حدود $186,000 نصیب ما میشد. این نشان دهنده قدرت این استراتژی هست که بدون استرس و درگیر شدن در نوسانات بازار میتونیم به سود خوبی برسیم. حتی اگر فرض کنیم که روزی $1 برای ما زیاد باشه و هفته $1 سرمایه گذاری میکردیم، باز هم میبینیم که با کمتر از $500 سرمایه گذاری حدود $26,000 به دست می آوردیم. نتیجه تحلیل به ما قدرت سرمایه گذاری به صورت درست ثابت میکنه و به این نتیجه میرسیم که حتی از همین امروز باید با حداقل پولی که میتونیم از هزینه‌های اضافی کم کنیم و شروع به سرمایه گذاری کنیم. این پول اندک تفاوتی در زندگی امروز ما ایجاد نمیکنه، ولی در آینده میتونه تبدیل به یک پشتوانه مالی خوب بشه. نکته مهمی که باز هم یادآوری میکنیم این هست که این استراتژی روی پروژه های بزرگ باید انجام بشه که از دوام اونها در دراز مدت مطمئن باشیم. مثلا در بازار کریپتو نمیشه تصور کرد که بیت کوین وجود نداشته باشه، پس بیت کوین گزینه مناسبی برای این نوع سرمایه گذاری محسوب میشه. حتی فکر بدی نیست که اگه شما تریدر روزانه هم هستین، مبلغ بسیار کمی حتی اگه شده روزانه $1 از سود ترید هایی که کسب میکنین به این روش روی بیت کوین سرمایه گذاری کنین، چون اشخاص زیادی هستند که با ترید بیشتر از اینکه کسب سود کنند متحمل ضرر میشن و روز همین سرمایه گذاری های $1 به داد شما خواهد رسید.
در صورتی که نکته جدیدی از این ویدیو آموختین، ویدیو لایک کنین و حتما با دوستان خود هم به اشتراک بگذارین تا اونا هم قسمتی از هزینه‌های اضافی زندگی روزمره خود به سرمایه گذاری اختصاص بدن. تشکر از اینکه تا انتهای ویدیو همراه ما بودین. تا ویدیوهای بعد، خدا نگهدار.